تصمیم گرفتن برای ترک شغل و تغییر محیط کار رو میتونیم یکی از مهمترین بخشای مسیر شغلی افراد بدونیم. بروز مشکلات و چالش‌ها توی محیط کار هیچ وقت قابل اجتناب نیست و توانایی کار کردن تحت چنین شرایطی یکی از مهارت‌های لازم برای موفقیت توی شغله. اما رسیدن به خودآگاهی و درک نارضایتی از شغل توسط خود فرد و تصمیم گیری برای تغییر محیط کار از همه چیز با ارزش تره. توی این ویدیو به مهمترین نشونه های تغییر شغل میپردازیم. 1. مهارتاتون بلا استفاده موندن. یکی از نشونه‌های مهم تغییر شغل اینه که اون شغل دیگه براتون چالش جدیدی به همراه نداره، به خصوص اگر درخواست شما برای استفاده از مهارت‌های دیگه‌تون توسط مدیرا و سرپرستا نادیده گرفته میشه. 2. فرصتی برای رشد توی محیط کار وجود نداره. یکی دیگه از نشونه‌های تغییر شغل اینه که نمیتونید فرصت رشدی رو برای خودتون توی اون سازمان ببینید. وقتی درباره فرصت رشد حرف میزنیم، منظورمون صرفاً ارتقای شغلی نیست. رشد در مسیر شغلی میتونه از راه‌های مختلفی اتفاق بیفته. 3. شغلتون در راستای علاقتون نیست. بهترین حالت کار کردن وقتی اتفاق میفته که اصلا متوجه کار کردن نشین. این اتفاق تنها زمانی میفته که شما نسبت به شغلتون اشتیاق داشته باشید. اشتیاق نسبت به کاری که انجام میدید میتونه باعث ایجاد حس رضایت فوق‌العاده توی شما بشه. از طرف دیگه وقتی با علاقه به کار مشغول هستین، بهره‌وری بالاتری دارین و خروجی‌های بهتری هم خواهید داشت. در غیر این صورت بعد مدتی احساس میکنید که مهارتاتون در حال تلف شدنن و از علایقتون فاصله گرفتید. اینجاست که باید کم کم به فکر تغییر شغلتون باشین. محیط کارتون سمیه. محیط کار ناسالم میتونه روی مسیر حرفه‌ای و رضایت شغلی شما تأثیر منفی بذاره. از جمله محیط‌های کاری ناسالم میتونیم به سازمان‌هایی اشاره کنیم که توی اونها شیوه‌های مدیریتی تنبیهی و کنترلی اجرا میشن. بی‌اعتمادی و عدم صداقت وجود داره، کارمندا تحقیر میشن یا مورد تعرض قرار میگیرن. و 5. حد و مرزهای اخلاقیتون زیر پا گذاشته میشه. اگر برای انجام مسئولیت‌های شغلی خودتون مجبور هستین اصول اخلاقیتون رو زیر پا بذارین، بهتره به تغییر محل کار فکر بکنید. حتی اگر به نظر میرسه برای از دست ندادن شغلتون ناچار هستین چارچوب‌های اخلاقی خودتون رو نادیده بگیرین، بهتره به این فکر کنین که چنین شرایطی میتونن در پیدا کردن شغل‌های بعدی و مسیر حرفه‌ای شما تأثیر منفی بذارن.